آیا از سردرد رنج میبرید با ما همراه باشید؟ کانال مستر دوکی رو لایک و کامنت و سابسکرایب کنید تا از مطالب روز علمی و پزشکی جا نمانید. اگه از سردرد رنج میبرید راه حل هایی که میگم را انجام بدید. 1. ابتدا 1 یا 2 لیوان آب بخورید، زیرا زمانی که شما تشنه میشوید آب درون سلولهای سر هم کاهش مییابد و از اون جایی که حساس ترین سلولهای سر هستند سریع حساسیت نشون میدهند که موجب سردرد شما میشود. 2. اگر پیشانی سر شما درد گرفت، سر انگشتان دست خودتان را ماساژ دهید. دلیل علمی هنوز یافت نشده ولی ماساژ انگشتان دست باعث بهبود سردرد می شود. 3. در هنگام سردرد فشار خون خود را چک کنید. زیرا رگ‌های داخل سر به افزایش و کاهش فشار حساس هستند و به خصوص در زمانی که فشار شما بالا شود باعث سردرد می شود. در بسیاری از موارد افزایش فشار خون بسیار خطرناک بود که موجب کوری و در بعضی از موارد باعث مرگ می شود. باید توجه داشته باشید که پایین آوردن فشار خون دارای پروتکل خاص می باشد که در صورت وارد نبودن به این مسئله باعث مرگ فرد می شود. راه کار پایین آوردن فشار خون در ویدیوی جداگانه شرح داده شده است. 4. سطح قند خون بیمار حتما چک شود، زیرا در بعضی از موارد قند خون هم موجب کاهش سطح هوشیاری می شود که در ویدیوی جداگانه شرح داده شده است. 5. از قرص استامینوفن استفاده کنید، زیرا در بسیاری از موارد سردردها ریشه ناشناخته‌ای دارند که با یک عدد قرص موجب بهبود شما می شود. 6. دندانها خودتان را مورد توجه قرار دهید، زیرا در بعضی از موارد عفونت دندانها باعث سردرد می شود. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتان نرود.